نه جایی بردی از جایی تارپین بیرون دا اساس بردیم اونش زور چه زور آوازیمون یه مرغی خود کنیم کسر نگو بعد همه از آقای به تعامل سرچه بیم و غیر زور بگیم بقیدیم همه ازاج یه به آب جایبی ولی شورترش رو؟ خوب آقا همینطور یه به آب جایبی اما چی نگم پیرمه؟ مرتضا نگم مرتضا؟ اون چیزایی رو نه این میده موقع دیگه باید
سلوت رضا شاید سیباب بیشتر شد بابا چرا اینجا شدن میگه؟ برای سر اینجا برای سوال جان خدایا هزار مرتبه شکر ای چه مردم وای تو نباید کار کنی یه خود ایال بالا میدن که نباید کار کنی شرف رویه به لیلان بشناسیانه سینش رنش از ریخا مریش بسونه به لیلان منبسط دستش خالی اعتراش کسی و عبی تبلیغ کنم کار ودیدا ودیدا پیش تلاو دا هنوی دست تلاو شهر گوشی ودیدا فریسان تا خود تلاو بده بفرمایید بیایید چای بکنید بیایید من اشتراک بفرمایید زیرم بیا عزیزم استاد باید احترام کنی بیا بله ما کارجنیم استاد باید احترام کنی واجب احترام استاد بیا سی تو رو آقای خالدی آقای خالدی عزیز از طرف نوربو تشریف آورده نه قندی خواهد نواتی هر کار نرم اونو میگه رفت فیچ کنم من اینو با هم نازیم تاشو با سنگ روی گم رو تای نه بیمش گذشت نه نیخواد جان نیخواد صبح میاد کردی دست در نکنه چرا ماشین دقیقا خیلی ممنون دست در نکنه دیگه اون بسن سیخ هم باشه دویدور
از داره تانیه الان من خیلی میگیره تا اسمی ها اسمی همین باز خوب بکشه اینا این دستبان نمیشه دیگه هیچ سه تا خط میشه Is that camera in? Agora aynı değil. Ne yapsın? Öyle. Ti da خوری خدا نمیاد.
ماشیانه تا نیستم چه Wyjdziesz? Czy? Gdzie ma sens czy? Wyjdzie chyba? دیگه اون رو میگه